آقا دانش با سمیرا خانم به ایران آمدند. به ایران خوش آمدن. मैं सुमेरा अनवर खान हूँ और ये दानिश खान मेरे शौहर हैं। हमारी शादी हाल ही में हुई है। दानिश टीवी प्रोड्यूसर है। वो ईरान के बारे में एक डॉक्यूमेंट्री फिल्म बनाना चाहते हैं, लेकिन उनको पहले फ़ारसी सीखनी होगी और इस काम में मैं उनकी मदद करने वाली हूँ। मैंने फ़ारसी अदब में तेहरान यूनिवर्सिटी से ग्रेजुएशन किया है। ईरान पहुंचकर मेरी क्लासमेट ने हमारा इस्तकबाल किया। من فکر میکنم آقای دانش و همسرشون برای دیدنی های ایران به کشور ما اومدن. بله درسته، هم سیاحت هم یادگیری زبان فارسی. برای آقای دانش خیلی مهمه که توی مدتی که توی ایران تشریف دارن بتونن زبان فارسی رو تا حدودی یاد بگیرن. انشالله یاد میگیرن. ما هم کمک میکنیم که ایشون یاد بگیرن. اوه خب من دیگه باید برم. آقای دانش خیلی خوش آمدیم به ایران. همین موان نداری؟ خیلی ممنون. خداحافظ. خدا به همراه. خدا نگهدارتون. خدا. بابا سندانش از این مربا بخور، خیلی خوشمزه. قاشق بدم؟ جا نگه. آقا دانش خیلی از آشنایی با شما خوشحال شدم و شما خانم. خداحافظ. پدر جان با اجازه خداحافظ. خیلی خداحافظ. نه دخترم شما بشین. اجازه بدین کمک کنم. نه شما بشینید. ما جمع هر بچه شما هم بشین. بشین پیش مهمونت. بچه ها هستن کمک میکنم. سفره رو جمع میکنم. شما نه، شما بفرمید. شما بفرمید بشینید. راحت بشید. هستم کمک میکنم. خیلی ممنون. خواهش میکنم. خیلی جیرم شده. خیلی خوشحال شدم از آشناییتون. بهتون خوش بگذره. بفهم. سلام. خسته نباشید. چطور شما؟ سلام. آقای دانش از کشور هندوستان تشریف آوردن. حال شما خوبه؟ آقای مرتضی مدیریت باشگاه رو دارن. آقای دانش. حال شما خوبه؟ خیلی تمام خوشحالم. زحمات ما گردن ایشون هست. خواهش می‌کنم. بفرمایید شما. راحت باشید. بفرمایید. چه خبر مرتضی؟ خدا رو شما خوبه؟ مرسی. خب آقا دانش، اینجا این سالن بدنسازی مال منه. آقا مرتضی مدیر باشگاه هستن. من خوش آمد میگم به شما و مطمئنم که زبان فارسی رو خیلی خوب یاد میگیرم، به شرطی که یک انگیزه زیادی داشته باشم، یکم که خیلی خوب گوش بدن. آقا مرتضی، من اومدم اینجا که با اجازهتون یه چند روزی از شما مرخصی بگیرم. خواهش میکنم بهمن خان، اجازه ما هم دست شماست. دیگه به هر حال این باشگاه رو باید خودتون اداره کنید یه چند روزی. حالا که زحمت کشین تشریف آوردین، چطوره که اعضای بدن انسان رو به شما توضیح بدیم؟ این هم یه هدیه‌ای باشه از طرف ما به شما. بله، ما موافق هستیم. بله. منم موافقم. آفرین. مو سر پیشانی پیشانی ابرو موژه چشم چشمها بینی
لب لبها لب لبها دهان دهان زبان زبان دندان دندان لب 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 یا گونه لب یا کهنه گوش گوش گردن گردن دست دستها دست دستها سینه سینه شکم شکم پا پاها پا پاها کف پا کف پا انگشت های پا انگشت های پا ناخون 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 های پا ناخون های پا مچ پا مچ پا زانو زانو زانوی پا زانوی پا ساق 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 پا ساق پا ران ران پا ران ران پا انگشتان انگشتان ناخون ناخون ناخونهای دست ناخونهای دست مچ دست مچ دست ساعد ساعد آرنج آرنج بازو بازو کتف کتف آفرین آقای دانش، اینجا حرم حضرت عبدالعظیمه از نواده‌های امام حسن مجتبی. حضرت عبدالعظیم 5 پشت به امام حسن مجتبی میرسه. امامزاده طاهر 4 پشت از نوادگان امام زین العابدینه، امام 4. آقای دانش، دخترم، امیدوارم که تا حالا بهتون خوش گذشته باشه. بله پدر جان، همه چیز عالی بوده. دست شما درد نکنه. سر شما درد نکنه. خیلی ممنون. خواهش میکنم. ما صبح سالن بدنسازی بودیم. آقا مرتضی زحمت کشیدن، اسامی اعضای بدن رو کلاً به آقای دانش توضیح دادن. البته به کمک آقا بهروز. خب خدا رو شکر، آموزش زبان فارسی برای آقای دانش خیلی مهمه. بله، آقای دانش خیلی باهوش هستن. خیلی ممنون آقا بهمن. اینجا مال من است، इसका क्या मतलब होता है؟ बहुत खूब, लेकिन ये आपने सीखा कहाँ से? सुबह बहमन साहब कह रहे थे इंजा इन सालून बदनसाजी माल मन است. इसका मतलब होता है این ورزشگاه مال من است. اگر موافقید الان ضمایر ملکی رو با آقای دانش یاد بدیم. مال من، मेरा, مال تو, तुम्हारा, مال او, उसका, مال ما, हमारा, مال شما, आपका, مال آنها یا ایشان, اون लोगों का. مثلا این چادر مال من است. این چادر مال من است. ये चादर मेरी है. माल मन यानी मेरा, माले तू यानी तुम्हारा, माले ऊ यानी उसका, माले माँ यानी हमारा, माले शुमा यानी आपका, माले आन्हा या ईशान यानी उन लोगों का. این کت مال من است. این کفش مال او است. این غذاها مال ما است. آن دوربین مال شما است. آن ماشین مال آنها است. این لیوان مال من است. این شکلات مال من است. این شکلات مال تو است. این شکلات مال او است. این شکلات مال ما است. این شکلات مال شما است. خب حالا نوبت آقای دانشه. این دوربین مال من است. آن سالون پرورش اندام مال تو است. این
اتومبیل مال او است. این غذا مال ما است. آن اتومبیل مال شما است. آن خانه مال آنها یا ایشان است. अच्छा सुनो, हम ज़मीर के जगह नाम भी रख सकते हैं. जैसे این شکلات مال بهروز است. این مانتو مال سمیرا است. این دوربین مال دانش است. آن ورزشگاه مال آقا بهمن است. خیلی ممنون. خواهش میکنم. مال من، مال تو، مال او، مال ما، مال شما، مال آنها یا ایشان. این خودکار مال من است. این پیراهن مال تو است. این کفش مال او است. این اتومبیل مال ما است. آن دوربین مال شما است. آن خانه مال آنها است. مال من، مال تو، مال او، مال ما، مال شما، مال آنها یا ایشان. این کتاب مال من است. این دفتر مال تو است. آن اتومبیل مال او است. آن خانه مال ما است. آن کارخانه مال شما است. این فرش مال آنها است.